این هم خیلی بیرون یعنی دوره شوروی در کلاب کوچه یهودی ها بود، در کلاب کوچه اساتین ها، در کلاب کوچه ارمنی ها بود، در کلاب پولک بود. پولک با فقط افسرهای روس و زنهاش و خانواده و چیزا، یعنی بعد سالهای جنگ و بعد جنگ کلاب یکی از کلاب از قدیم آبادتر در آسیای میانه، بله آبادترین شهر آسیای میانه کلاب بود. برای اون که سال 1930 سال 1931 وقتی ابراهیم بک که این رایون چیز آمد گرفت اینجا، همه دست ابراهیم بک بود، حکومت تاجیکستان با کلاب کوچید. حکومت چند ماه 3-4 ماه حکومت رئیس سویت وزیران پارتی کمونیستی یعنی کلاب همچون پایتخت تاجیکستان انتخاب کرد. ولی چند اوکازهای هست که در پایانش کلاب نشد. مثلا اگر تئاتر لاهوتی رویم دیگه با یک قرار حکومت تاجیکستان در واقعی در تاجیکستان شده آغاز ساختمان تئاتر اپرا و بالت سر شود گفته چه شد پایان بنشید کلاب آزاد چند کلاب آخر قرارهای بسیار خیلی کلاب صدقه از قدیم الایام شهرهای آباد تا پیش از وقتی سویتی هم وقتی پادشاهی این طرف از افغانستان این طرف از خطای این طرف از همه جا بازار کلاب اگر یک رسامی مشهور است نوشتگی بازار کلاب نمیدم هست 10,000 آدم. اون وقت یک خطابه کلام بود با فکر من تا حالا من این گپا میگم مهاجر کنی خوالین سری خاصار غره شوراباد مومناباد دشت جون همه دهقان‌های بزرگترین هزارها سال زمین داشتن 10-20 گاو گوسفند داشتن زمین داشتن کار میکردن باغ داشتن سالهای اولی 50 اینها همه مهاجر کردن مجبور автомат کتی مهاجر کردن ماشین خود سوار کردن میتنتوهای می آوردن با فرخوار می آوردن با واسه می آوردن برای 4 کیلو پختن. برای همین این دهقان ها آبادی کلاب من یادم هست کودک بودم تا ماه می در بازارهای کلاب انگور هم بود شفتالو هم بود قاق و حاضر ما برای یک قاق زردالو لیلنود میخریم. اون وقت بازار کلاب 10,000 آدم رو میخورن 10,000 مردم از طرف از پشت بازار کلاب زندگیشان پیش میاد کاسب ها میشد بودن. این حال قرار حکومت بسیار خوب درباره دستگیری کردن کاسب های خلقی و هنرهای خلقی. اون وقت تمام کلاب هنر داشت. یکان کلابی نبود که چارو ندوزد نال نکند یا که دخترهای کلاب ندوزد چکن و کرتا و این خیلی چیزها. یعنی بسیار آباد بود. خیریت این قرار حکومت برآمده است. اگر همین مردم باز داده شود به همین هنرهای مردمی هنرهای مردمی انشالله مملکت هم باز هم آباد انشالله